من یه جمله‌ای دارم از کلمات قصارم اینه که صحنه برای من امن‌ترین جاست. اولا میترسی ازش، نمیتونی شب بخوابی، دلهوره داری، یواش یواش که باهاش مانوس میشی، هر وقت که میری روش انگار که یه دست قشنگ میاد پشتت میره و میشه امن‌ترین جا برات، برای اینکه مقابل آدمایی قرار میگیری که میدونی که اینا رو کسی به زور نیورده، اینا همه با میل اومدن بشینن و موسیقی گوش کنن. و جالب اینجاست که صحنه با آدم خیلی چیزا دیکته میکنه، یعنی اینکه بعد از اینکه آدم بالاخره تجربیات پیدا میکنه خیلی چیزاشو به امید صحنه میذاره. اینو من در بخش به خصوص بدایه نوازی میگم، یعنی اینکه خود اتفاق صحنه میتونه به تو تم بده، به تو موتیف بده. درسته که میگی که خب مثلا فرض کن من میام رو صحنه، من یه آدمیم که با زبان فارسی میخوام صحبت کنم، خب این ابزار منه، ولی این کجاشو، چه چیزی رو، حتی موضوعش، بعضی موقع‌ها من تا لحظه‌ای که یه موقع هرچی قدیم‌تر بریم توی مثلا بروشور نوشته میشد که تو قسمت بدانه‌آموزی در دستگاه فلان در چیش، خیلی موقع دیگه ترجیح میدادم که ننویسم، چون که روی صحنه آزاد باشن که چی رو انتخاب کنم. بعضی موقع که واقعا تعیین میشه یا رو هدفی هست یا اجباری تو هست، مثلا مشکل یا محدودیت‌های از نظر ساز و اینها هست، ولی شیرین‌ترش اینه که شده وقتی که میری ساز دیگه کوکی باشه که این امکانو بهت بده. مثلا اگه شما سگاه کوک کرده باشی دیگه هیچ دستگاهی نمیتونی عوض کنی، یعنی حتما سگاه. ولی اگر کوکی باشه که بشه دستگاه‌های مختلف، فضاهای مختلفشو باش ایجاد کرد، روی صحنه خیلی موقع است دیکته میشه و این که شما یه جایی باید یه قطره‌ای باید از موسیقی بچکه روی صحنه. وقتی که میری رو صحنه آدما رو نمیبینی و میبینی. طبیعتاً به خاطر نوری که رو صحنه هست، من به خصوص الان مدت هاست خب صحنه نرفتم، ولی رو صحنه هیچ وقت عینک نمیزدم، راحت تر بودم. خب طبیعی بود که به اندازه که عینک نمیزنم یه ذره واضح نبینم، ولی چرا ردیفای جلو رو دیگه وجودشون رو حس میکردم. ولی این حس این وجود تا اون آخر سالونم میرفت، برای که دیگه نیاز به دیدن نبود، نیاز به یک حضوری بود که این باید اتفاق بیفته. اصلا همه چیز در احساست و حضورت بهت از حضور تماشاچی دیکته میشه. 10 سال تمام در ایران کنسرت دادن ممنوع بوده بعد از انقلاب و خب یه سالهاش هم من نبودم. بالاخره وقتی که برگشتیم تشنه این بودم که در ایران رو صحنه برم. وقتی یه ماده و همه مقدمات بالاخره درست شد، همین این تالار، من ترجیح میدم بگم رودکی، هنوز اینجا چه میدونم 16 سال 17 سال هم بوده اونجا داشتم کنسرت میدادم. ولی اونجا جالبه که وقتی میخوای رو صحنه بیاد یه چراغی داره، مثل چراغ راهنمایی، قرمز و سبزه. وقتی وای میسی قرمزه دیگه، یواشاش دیگه همش سکوته، کسی بهت نمیگه که آی چیکار کنم، همه چی گفته شده، مدیر صحنه و فلان. بعد چشم به اون چراغ بدوزی، وقتی سبز میشه دیگه میتونی بری رو صحنه. وقتی که سبز میشه میری رو صحنه یه موجی بهت میخوره. بعد از 10 سال که من رفتم، وقتی که نگاه میکردم به این چراغ، وقتی که سبز شد یه چیزی تو گوش من صدا کرد، گفتن ملاقاتی داری. یعنی من احساس میکردم توی یه زندانی بودم، حالا میخوام برم ملاقات. و وای رو صحنه چی بود، یعنی مردم شده بودن یه اقیانوس و چقدر عشق، چقدر احترام دو طرفه در لحظه ایجاد شد. من شاید یکی از زیباترین لذتایی که روی صحنه بردم و تمام وجودم شادی و غم و گریه و همه چی قاطی بود، موقعی بود که داشتم میرفتم چیزی را اجرا کنم که فکر میکردم در موسیقی ایرانی یک بدعته.
که به اسم مجموعه ترکمن معروف شد و میخواستی بری یه حرفی بزنی که قبلا نه زده بودی و نه زده شده بود. البته باز اون تو تخیلات و تصوراتم فکر میکردم که حتما میتونه مؤثر باشه و یک رابطه خاصی ایجاد کنه. بالاخره حالا این امکانات پیش اومده، داشتیم این کنسرت میدادیم. وقتی که من رفتم رو صحنه، کسی، یعنی این حسینی که رفت رو صحنه جدا شد از من، یه کسی دیگر رو جای خودش گذاشت و برای اینکه اصلا تصور و تخیل من تا اینکه بشینه اونجا این نبود. انگار که این حسین منو تنها گذاشت رفت. شما به عنوان تماشاچی، نه متخصص، حالا متخصص جای خودش، متوجه میشی که شخصی که هست روی صحنه موسیقیش داره اینو، این چهره رو میسازه، یا این حرکتی که داره، این حسی که داره، یا این که نه این داره بازی میکنه. در موسیقی کاملا یه مرزش متفاوته، چون که در تئاتر ساز ابزار خود آدم میشه. در موسیقی شما ساز دستته و به وسیله موسیقی اون عکس العملی که خودت داری. البته بعد خیلی چند میاد مقایسه میکنه، میگه این ببین اصلا تکون نمیخوره خوبه، اون تکون میخوره بده، اینم اینجوری. تمامش تصنعیش بده. یعنی اگه تو به زور مجسمه بشی، خب اصلا این رفت و برگشت انرژی نمیشه. اگر زیاد از حد بخوای تظاهر کنی به این قضیه، اصلا بازم این انرژی رو قطع میکنی، برای که اون نبض و اون ریتمی که گفتم شنونده دوست نداره. یه جایی تو باعث میشه این قطع بشه. ولی واقعا اگه غرق موسیقی بشی میشی خودت. خب یه مثلا شما آدما رو مقایسه کن، یکی تون راه میره، یکی یواش راه میره، یکی هیجان داره وقتی حرف میزنه، یکی آروم حرف میزنه، یکی بخار نداره، یکی بخار داره. یعنی همه این خصوصیات میشه در نظر گرفت و همه اینا وقتی که طبیعی باشه درسته. تمام تصاویر موزیسین‌های بزرگ دنیا هست. این در موسیقی کلاسیکی غرب یه موقعی شما مثلا رهبر از نظر لباس پوشیدن، از نظر این که باید فکری باید مثل یه آدم مستبد وایسه. الان رهبره ممکنه با تیشرت بیاد وایسه، اصلا رهبری کنه، شوخی کنه. خیلی موقع اون چوب هم دستشون نمیگیرن. یه جوری دوستانه تر شده، میدونی، یه حالت از بالا به پایین نشده. این یه چیزیست که در دنیا یه ذره شکلش عوض شده. در موسیقی شرقی، موسیقی هند، اجرایی که در مثلا کشورهای عربی، آذری، ایران، همه این کشورها در نظر بگیرین، وقتی که طبیعی ترن، مثلا مثل موسیقی نواحینا، اینا اصلا هیچ به میزان سنی اصلا احتیاج نداره. یعنی همچین که میشینه. اولا دیگه چه لباسای زیبایی. ما به زور جور میکنیم که هی لباسامون یه ذره به صحنه بخوره، ولی یکی از تربت جامعیت میشینه، اصلا خودش فرهنگش تو لباسش هست، تو موسیقی. وقتی میشینه تمام زیبایی اتفاق میفته. یکی از هند میاد همینجوره، تمام اتفاقاتش رو صحنه سمعی و بصریه. و وقتی شما پا رو صحنه میذاری، یعنی بخش سمعی بصریه، یعنی هم خوب باید دیده بشی که آدابش هست و آدابی که یواش یواش نهادینه میشه و طبیعی میشه در شما، و هم اجرای خوب داشته باشی که اینا وقتی تو تمام میشه خیلی خوبه.
ما وقتی برمیگردیم به موسیقی‌های قدیم شاید یه مقداری، یا اینکه نه میرفتیم تو موسیقی نواحی، اصلا عاشق داره ساز میزنه، یعنی وقتی که دوتار میزنه تنبور میزنه، چون که واقعا جنبه نیایش داره براش، برای یک چیزی، برای یک حسی داره میزنه که دیگه من ندیدم شما فکر کنید که تو موسیقی نواحی یه نوازنده داره تظاهر میکنه، کاملا وجود خودشه و این خیلی زیباست. اینا باید الگو قرار بگیره. جوانها، اونا که نمیخوان جلو شور و احساسشون رو بگیرن، به جای بازیگری با طبیعت خودشون طبیعی حرکت کنن و بهترین نمونه اینه که ما موسیقی‌های از نوع خودمون رو ببینیم. مثلا آذری‌ها دیدید کاملا عکس العمل خودشون رو دارن. شما وقتی یه نوازنده و یه خواننده آذری می‌بینید، اتفاقا فکر می‌کنید مثلا این الان داره مثل تئاتریا داره، ولی انقدر خالصانه داره این کارو میکنه که اگه صداش هم ببندیم به نظرم تصویرش رو آدم تاثیر میذاره. تمام موسیقی‌های نواحی خودمون بدون استثنا دارای این قضیه است. یعنی اون جنبه معنوی کارشون و اون حسشون و مهمتر از همه اون عشقشون، اینا رو تبدیل به یک آدابی میکنه که این آداب صحنه میشه. این آداب صحنه، چون صحنه جای مقدسیه، حرکات مقدسی میخواد، حرکاتی داره که وقتی یه ذره این ور اون ور میشه فوری تو چشم میخوره، خیلی هم زود تو چشم میخوره. یعنی که هر چقدر طبیعی باشه اون چهره اون آدم، اون وجود اون آدم میشه همون موسیقی که داره اجرا میکنه. ما اینو در ارکسترای خوب، میخوام بگم خیلی بعضی موقع فردی هم نیست، در ارکسترای خوب شما نگاه میکنی انگار که این تمام یه روح در تمام این آدمایی هست. رهبر خوب این روح رو به همه یک جور تزریق میکنه و شما میبینید که این دست که دیگه اینجوری لازم نیست هرس بخوره و اشاره، اصلا دیگه به طور نامرئی آدما رو نوازش میکنه، ارکستر خودش رو. یعنی واقعا رهبر انگار خودش هم داره ساز مینوازه. وقتی نوازش میکنه شما میبینید که چه صداهایی با چه حسایی. بعد جالبه که این اجراها که خب همه نوشته شده و ثبت شده است، آدما توش چقدر تاثیر دارن با همین حس طبیعیشون و میتونن حالتها و نوانس‌های خاصی رو از همون اثر ثابت در بیارن. اینه که صحنه رو وقتی که صادقانه باش برخورد میکنی، آدابش رو خودش بهت یاد میده. از وقتی که میخوای قراره که فلان موقعی رو صحنه، این نیست که همون لحظه تو احساس صحنه رفتن میکنی. این از روزهای قبل شروع میشه. یعنی من تمام ارتباطاتم یعنی کم میکنم، یواش یواش تا جایی میرسه دیگه حرف نمیزنم. یعنی حتما 24 ساعت قبلش من دیگه خیلی کم حرف میزنم و یه جوری هی میخوام توی دنیای دیگه ای باشم و خیلی طبیعیه. یعنی میخوام به خودم مرور کنم، ولی بعد همیشه از خودم سوال میکنم چی میخوای بری بگی؟ میخوای چی کار بکنیم؟ اینجاست که اون صحنه، تجربه صحنه، اون جایی که برای من مقدسه، اون جایی که گرمترین جای زندگیمه، مثل نقطه امید من شده. وقتی که پا میذارم روش، اولین چیزی که احساس کنم احساس امنیت. اونجا آزاد میشی. به نظر من این خیلی جالبه که فکر کنی که تکنیک چیه، اون گوشه چی بود، این چی بود. شما دیگه میشی موسیقی. وقتی میشی موسیقی، اگه غرق شده باشی تو اون دنیایی که من میگم، دست بر کار بزنی، دیگه اون درست در میاد و ابراز عشق تو به شنوندت کردی. یه مثال خیلی ساده میزنن که خیلی روشن میکنه قضیه رو. شما از یه فضای دیگه به عنوان شنونده اومدی تو سالن نشستی و منم از فضای خودم اومدم. من تا با تو یکی نشم این رابطه ایجاد نمیشه و اگر رابطه که ایجاد میشه یعنی شما هی داری انرژی به من میدی، اون تبدیل به موسیقی میشه، بعد برگرده به شما. و این وقتی که میام شروع میکنم به این مثلا رد و بدل کردن انرژی،
اون موقع سرنوشت حضور شما دست منه، دست کسی است که رو صحنه است. پس وقتی که من احساس میکنم که نبضم، نفسم با شنوندگی یکی شد یا تونستم یکیش بکنم، قطعا اینجوری میشه. این اتفاق به وجود میاد. وقتی که به وجود میاد دیگه کجای زندگی اینقدر جذابه که تو میشی خالق و در حضور دیگران تأثیر آن چیزی رو که خلق میکنی مشاهده میکنی. خب اون سال که برای من سال واقعا مقدسیه، من حاضر بودم اون سال اصلا دیگه برام زندگی کامل بود از نظر این همه لذتی که این صحنه به من میداد. وقتی که اجرا میشد اینقدر روزایی شبایی بود که من از انرژی زیاد عرق میکردم و دسته سازم واقعا خیس میشد. یادمه که این مربوط به سال 67 میشه فکر کنم که من اینقدر غرق در این رابطه و این اجرا میشدم، یه لحظاتی وقتی که در اجرا به خودم میامدم نوک پاهامو روی زمین فشار میدادم که بگم من در واقعیتم یا نیستم. واقعا اغراق نمی کنم چون خیلی خوشحالم که این تجربه رو کردم، برای اینکه برای من روزهای مقدسی بود دوباره در حضور شنونده تو مملکت خودم تو ایران این کار رو میکردم و این اتفاق میافتاد و من داشتم در حضور شنونده چیزی رو تجربه میکردم که به من شجاعت میداد. من وقتی که ولی میومدم از صحنه بیرون، خب بچه ها میومدن دور و برم چون بعدش هم بعد با گروه میرفتیم رو صحنه. وقتی میومدن رو بعد چیز میشدم نمیتونم حرف بزنم، ولی تنها عکس‌العملی بود که به شدت اشک میریختم. یعنی اصلا یه بغض عجیبی میکردم، مثل بچه‌ای بودم که تازه متولد شده. دوباره دنیای من یه جور دیگه شروع میشد، مثل که از یه دنیای دیگه اومدم تو یه دنیای دیگه. یعنی میشه این تجربه را انتقال داد، میشه. ولی کسی که پا رو صحنه میذاره اگر عاشق باشه با عشق پا بذاره، این در تئاتر هم خیلی زیباست. وقتی که میذاره یعنی کاملا به نظرم با موسیقی یکیه، فرقی نمیکنه. وقتی کسی با عشق دیده، من دیدم این صحنه های خیلی خیلی زیبایی که خیلی از بازیگرای تئاتر میبوسن صحنه رو. این ما اهل موسیقی کمروتر از تئاتریا هستیم. تئاتریا روشون از یعنی راحت ترن و این کارو میکنن. واقعا ما فکر کنم اگر این کارو کنیم تظاهره. من اگر یه روزی بخوام جایی رو ببوسم، مکانی رو ببوسم، حتما صحنه رو میبوسم. من خیلی زیاد کنسرت دادم و خب اوایل خیلی طول میکشه تا تمرکز به دست بیاری. چیزی که خیلی مهمه، شما باید بلافاصله ضمنی که میدونی کجایی و با همه ارتباط که داری، ولی باید با دنیای و خودت به اصطلاح به یک فضایی بری، تمرکز بسیار بسیار قویه میخواد. شاید هرچی برگردیم عقب که حالا دلهره هم میتونست قاطیش باشه، خب یه مقداری زمان طول میکشید، حتی اجرا شروع میشد، ولی یواش یواش این به قول معروف گرم که میشدی میرفتی تو دنیای خودت. جالبه که مثلا ما در مرکز حفظ اشاعه بودیم، حتی در کانونم خانم شیدا قرشلاقی که خودش کار کرده بود، ما یوگا کار میکردیم. اصلا نمی‌دونیم یوگا چیه، خوردنیه پوشیدنیه. اومدن برای ما تشریح کردن، در مرکز با معلم یوگا داشتیم و تو کانون هم همینطور که مثلا معلم‌ها بتونن چجوری تمرکز کردن رو یاد بگیرن، که از تهش باید یه اعتماد به نفس رو در واقع یاد بگیری. اینو خیلی خوب میشه حس کرد که اگر که اینو ما به طور طبیعی در خودمون به وجود نیاریم، ما نمیتونیم اصلا خلق کنیم. هنرمند باید به خودش این فرصت رو بده که بتونه این تمرکز رو به دست بیاره. اونو باید در خلوتش به دست بیاره. نمیشه در حضور دیگران خلوت داشت. اینا چیزایی است که وقتی که شما واقعا با کارت عشق می‌ورزی، برای تمرکز کردن خیلی وسیلت ساده میشه. بعد از اینکه تجربه پیدا میکنی خیلی جالب. من فقط یه مقداری با سیمای ساز بازی میکنم، مثل که سازه میگه من حاضرم. یعنی صداهاش که میاد
یعنی رفیقمه دیگه، این من الان این خودشو باید برای آماده کنه. وقتی که یه ذره با سیما بازی میکنم خودم که بهش گوش میکنم همون لحظه یعنی واقعا چند ثانیه بیشتر طول نمیکشه، چون غیر از این اصلا نمیتونم اجرا کنم، نمیتونم خلق کنم رو صحنه، چون که همش باید فکر کنین که الان چیه، یعنی خودتو توی فضای میبینی که همه دارن نگاه. ولی وقتی که نشستی و متمرکز میشی قادر میشی